سوال بعدی این است که رفلاکس اسید معده چگونه اتفاق می‌افتد؟ مری که بخشی از دستگاه گوارش میباشد، یک لوله عضلانی به طول حدود 25 سانتی متر میباشد که این لوله حلق را به سمت مری متصل میکند. در انتهای مری و نقطه متصل شده به معده یک دریچه به نام اسفنتر وجود دارد که حلقه‌ای و عضلانی میباشد. این دریچه در حالت طبیعی و در اکثر اوقات بسته میباشد و فقط در زمان عبور مایعات و غذاهای بلع شده از مری به معده باز میگردد. اگر دریچه اسفنتر در زمان هضم غذا و یا در اوقاتی که اسید در معده وجود داشته باشد باز باشد، محتویاتی که در درون معده هستند و همچنین مقداری از اسید معده به سمت بالا و به درون مری باز میگردند و سبب ایجاد سوزش در بخش ابتدایی معده میگردند. نکته بعدی که میخوام بهتون بگم در مورد علائم رفلاکس اسید معده است. یکی از این علائم احساس سوزش و درد زیاد در دهان پس از خوردن غذاهای سنگین و یا غذاهای تند است که به سبب برگشت خوردن اسید معده یا صفرا به سمت مری فرد است که دقیقاً همان رفلاکس معده است. این روند اکثر مواقع به همراه درد معده رخ می‌دهد که احساس گرفتگی و سوزش در بخش پشتی قفسه سینه نیز به همراه آن اتفاق می‌افتد که از مشخصه ها و علائم دیگر آن است. و لازم به ذکر است که مشکل رفلاکس اسید معده در تمامی افراد جهان علاوه بر نوزادان و کودکان گرفته تا سالمندان این اتفاق رخ می‌دهد. اما رفلاکس اسید معده در برخی از افراد علاوه خصوص کسانی که اضافه وزن دارند، چاق هستند، مسن هستند و خانم‌های باردار بیشتر از سایرین افراد هستند. نکته بعدی علائم رفلاکس معده در بزرگسالان و نوجوانان به چه شکل است؟ ممکن است این گونه افراد یا این رنج سن در هنگام خم شدن یا دراز کشیدن احساس سوزش بیشتری رو تجربه کنند که این اتفاق اغلب اوقات پس از صرف غذا معمولاً رخ می‌دهد. همچنین از دیگر علائم میتوان به حالت تهوع، آروغ زدن‌های پی در پی و طعمی تلخ در دهان و حالتهای خشکی دهان یا در ناحیه شکم و سرفه‌های خشک اشاره کرد. از نکته دیگر علائم رفلاکس اسید معده میتوانیم بگیم که در نوزادان و خردسالان به چه شکلی است. این نکته که خیلی مهمه و همه خانواده‌ها باید مواظب کودکان و نوزادانشون باشن که علائم هاشون بعضی وقتا قابل هضم نیست و نمیتونن علائم ها رو شناسایی کنن. در این افراد آروغ‌هایی که همراه با خود استفراغ پدید می‌آورند مشاهده می‌شود. از دیگر علائم رفلاکس اسید معده در نوزادان و خردسالان میتونیم به این موارد اشاره کنیم: استفراغ و یا تف کردن پس از غذا، سکسکه‌های مکرر، تحریک پذیری و یا گریه کودک پس از هر وعده غذایی، خسخس و یا رخ دادن خفگی در اثر بازگشت اسید به نای و ریه، افزایش وزن بی‌رویه و یا کاهش میزان وعده غذایی. مواظب کودکان و خردسالان خودتون باشید که عارضه رفلاکس و اسید معده کاملا ناخوشایند و دردناک است، علاوه خصوص برای نوزادان و کودکان. سعی کنید این ویدیو رو برای دوستان آشناهای خودتون بفرستید. همین کار باعث کمک خیلی بزرگی به اونا میشه و کانال ما رو لطفاً اگه سابسکرایب نکردید همین الان وقتشه که سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید. لایک رو هم برای ما بکنید که این کار باعث تقویت روحیه ما میشه. امیدوارم که این مطالب براتون سودمند واقع باشه. ممنونم که تا این لحظه همراه ما بودید.